اگر دوستان ببینن و یک پیوست شده با دوستان. خب بله اینجا تاکید کردن که بله صدا هست و پخش رفته ایستاده است و موضوع امروزه صحبت ما همونطوری که در اعلان هم بود این بخشیده به قضیه بازداشت عزت امان، وضعیت کشور و راهکارهایی که ملت باید در نسبت این قضیه داشته باشند و من نام اساسی صحبت امروزه را همچون امروز باید ملت قامت خود را راست کند انتخاب کردم و در رفت صحبت انشاءالله اطراف این موضوع هم صحبت خواهیم کرد. همدیران عزیز، دیگر درباره عزت امان، درباره جزئیات بازداشت او و چگونگی وضعیت من زیاد صحبت نخواهم کرد، چون در طول این چند روز اخیر شاید ده ها برنامه ها رو تماشا کرده، چی از برنامه های از شبکه های مخالفین، از شبکه های مستقل، و اینچنین از اخبار و گزارش هایی که از مقامات رسمی تاجیکستان به مردم پیشنهاد شد و فقط اون را میتوان گفت که تا به حال هیچ چیز روشن نیست. البته یگانه چیزی که روشن است این که عزت امان در دوشنبه قرار دارد و در بازداشتگاه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان، اما او با چه شکل دزدیده شد از مسکو و این چند روز در چه وضعیت بود و با کدام جرم او ربوده شد و متهم به کدام گناه است تا به حال از طرف مقامات چیز صدا نداد. اما همدیران عزیز، یک نکته برای ما و شما دیگر روشن است که وقتی که ملت به پا برخاست، وقتی که ملت صدای خودش را برای دفاع از عزت امان بلند کرد، حکومت جمهوری تاجیکستان شروع کرد به عقب نشینی و این بیانیه هایی که در چند ساعت های اخیر صدا می دهد و حتی فرزند ایشان را آوردن نزد کامیراها برای آنکه بگوید که پدرش رو دیده است و همه چیز خوب هست، صحت و سلامت است و به زودی آزاد می شود. پس ما اصلا شک نداریم در صحبت های پسر عزت امان، انشاءالله که چنین هست، انشاءالله که او صحت و سلامت است و به زودی آزاد خواهد شد. اما سوال این است که چرا در یک مدت کوتاه چنین یک چرخش با وجود آمد و حکومت که همگی یک هفته پیش در تمام رسانه ها اعلان کرده بود که هر کسی که نسبت عزت امان دعوا دارد بیاید پیشنهاد کند تا اینکه پرونده عزت امان سنگین‌تر شود، همونچنانه که همین کار را در نسبت بزرگمهر یاروف، ادوکات معروف 5 سال پیش کرده بودند و نهایتا بزرگمهر یاروف را با مدت 29 سال وارد زندان کردند که بزرگمهر یاروف نه تروریست بود، نه اکستریمیست بود، نه سلاح داشت، فقط او مسئولیت خود را انجام داده بود و همچون ادوکات با وجدان آماده شد که از زندانی های سیاسی حمایت کند. و حالا ادوکات دیگر، حامی حقوق دیگر، حامی مهاجرین عزت امان را از مسکو را بودند و حکومت آماده بود که دقیقا همون تقدیر بزرگمهر یاروف، تقدیر زید سعیدوف، تقدیر دیگر زندانی های سیاسی را با مدت بیشتر از 20 سال برای عزت امان تکرار کند. اما شما مردم عزیز، شما مبارزین، بخصوص مهاجرین که در فدراسیون روسیه قرار دارید و کمک عزت امان اگر با 100% به یکایک شما نرسیده باشد هم اون فعالیت اون اگرچه کمک های مالیش به اکثریت رسیده بود، اما کمک معنوی او و اون فعالیت های او، روح بلندی که به مهاجرین میداد، تقریبا هیچ مهاجری نبود که از فعالیت های عزت امان آگاه نباشد و ما شاهد یک واکنش شدید مردمی شدیم بخصوص از طرف مهاجرین، چه در روسیه و چه در اروپا و دیگر منطقه ها. و امروز میبینیم که حکومت خدا را شکر یا از روی آنکه عقلش کمی در آمد یا از روی ترس به عقب نشینی شروع کرد. من اصلا شک ندارم در آن که عزت امان آزاد خواهد شد. عزت امان را یا حکومت به زودی آزاد خواهد میکند یا اینکه ملت خودش زودتر عزت امان را آزاد خواهد کرد و
بحث ما هم صحبت ما هم زیاد در اطراف شخصیت خود عزت امان نیست، در اطراف آن است که چگونه و برای چی و به چه طرز حکومتداران تاجیکستان چندین سالها شد که این جنایت‌های خود را تکرار میکنند و متاسفانه تا امروز یگان جزای سزاوار از طرف نه نهادهای بین المللی، نه از طرف خود ملت تاجیک، نه از طرف مقامات حفظ حقوق تاجیکستان و کشورهای منطقه، هیچ نفر از مقامداران تاجیکستان برای آدمربایی، کشتار آدمان و برای این همه جنایت ها روبرو نشدند. خب من در اینجا میخواستم تشکر خود را به همه مردم، به همه مهاجرین، به همه مبارزین، به همه کسانی که کمترین سهم خود را در دفاع از عزت امان گذاشتن بیان کنم. نابسته از آن که حالا تقدیر نهایی عزت امان چی می شود؟ آیا یک هفته بعد به آزادی می براید، یک ماه بعد به آزادی می براید، یا اینکه باز حکومتداران به یک شکل دیگر می چرخند؟ کاری که شما تا امروز انجام دادید، کاری که شما در حق عزت امان کردید، این واقعا نشانه قهرمانی ملت تاجیک، نشانه بیداری، نشانه آن است که قدم به قدم اون بیداری که ما دربارش سالها باز صحبت کرده ایستادیم امروز آغاز گشته است و این بشارت بسیار خوب است برای ملت. و من به نمایندگی از پیمان ملی تاجیکستان و اگر بگویم که به نمایندگی از همه مهاجرینی که در اروپا هستند و نمیتوانند امروز در پهلوی عزت امان باشند، به یکایک شما مردم شریف و چه در اروپا هستید، چه در روسیه، در کشورهای دیگر هستید و چه کسانی که در داخل تاجیکستان هستند، به شما میnnت‌داری خود را بیان میکنم و تبریک میگویم شما را برای این جوانمردی و جسارت و برای این پیروزی. واقعا شما قدم اول پیروزی را گذاشتید و انشاءالله که قدم های بعدی در راه خواهد بود. و میnnت‌داری خاص را من میخواستم به سیاستمداران، به روزنامه‌نگاران، به حامیان حقوق بشر در کشور روسیه، در ازبکستان، در کشورهای قفقاز مثل آذربایجان، در اوکراین، در اروپا، در امریکا بیان کنم، چون واقعا هم در این چند روز اخیر ما دیدیم که دیگر مسئله مظلومیت ملت تاجیک در مثال مظلومیت عزت امان که خودش یکی از حامیان مظلومان بود، امروز تمام جهان رو فرا گرفت. دیگر تقریبا هیچ رسانه‌ای در غرب نماند که در این باره نگوید. البته من منظورم رسانه ها و شبکه هایی هست که تمرکز به آسیای مرکزی و تاجیکستان کردند. متاسفانه تا به حال رسانه های جهانی بزرگ به قضیه های تاجیکستان در مجموع رسیدگی نمیکنند مگر اینکه یگان حادثه تروریستی شود یا یگان حادثه کلان دیگر. در داخل روسیه ده ها سیاستمداران، روزنامه‌نگاران، بلاگرها، حتی مقامات رسمی هم الکی نظر خود را در این باره گفتند و محکوم کردند و خود ملت روس بخصوص کسانی که در ضمیرشان هنوز هم وجدان باقی مانده است، اینها صدایشان را بلند کرده ایستادند که عزت امان شهروند روسیه بود. عزت امان درست که تاجیک بود، حامی حقوق تاجیکان در روسیه بود، حامی حقوق مهاجرین بود، اما او پیش از همه شهروند روسیه بود. چگونه می شود که یک دولت، یک کشور شهروند خودش را در یک روز از شهروندی محروم کند، پاسپورت او را از بین ببرد، شهروندیش را لغو کند و او را در دست قاتلان، در دست جلادان بسپارد؟ و اگر پشتیبانی ملت نمی بود، اگر مردم تاجیک با پا نمی خست برای دفاع از عزت امان، یقینا که امروز همین شب و روزها ما عزت امان رو در حالت دیگر می دیدیم. آنه که امروز فرزندش خوشخبر رساند که صحت و سلامت است، مطمئن باشد همدیاران عزیز که این نتیجه زحمت‌های شما و نتیجه زحمت‌های اون شهروندان با ننگ و ناموس و با ضمیر روسیه هم هست که در این شب و روزها در قطار یا در پهلوی ملت تاجیک ایستادند. من
نمیتوانم از روزنامه‌نگار و از سیاستمدار معروف روس ماکسیم شفچنکو و خانم نادژدا کورکووا نام نگیرم که اینها از روز اول بلافاصله آمدند قضیه را مطرح کردند و بعدا دیگر روزنامه‌نگاران و رسانه‌ها و شبکه‌های روسیه هم این استافت را گرفتند و امروز قضیه عزت امان دیگر تنها قضیه یک شخص نیست و قضیه تنها تاجیکان نیست، قضیه تنها یا دردسر تنها رحمانوف نیست. این قضیه دیگر دردسر حکومت روسیه هم هست، قضیه شهروندان روسیه هم هست و قضیه تمام سیاستمداران و روزنامه‌نگاران سابق شوروی هست. اینجا چند سوال با وجود آمد. یکی از سوال ها مطرح بود با خود مقامات روس که پاسپورت روسیه یا شهروندی روسیه چقدر دارد، چه ارزش دارد که وقتی که یک دیکتاتور با پول میتواند توسط چند کاروپسیونر میلیسیونر یا مقامات روسیه بتواند یک شهروند را از شهروندی در یک مدت خیلی هم کوتاه محروم کند. این سوال دیگر سوال ما تاجیکان نیست، این سوال خود روسا هست که شاید در دنیا چنین یک دولت وجود نداشته باشد که نسبت شهروند خودش چنین رفتار کند. ما تنها در فیلم ها ندیدیم، ما بارها در حیات واقعی دیدیم که اگر شهروند یک کشور در یک حالت دشوار افتاد، اون کشور اگر ننگ و ناموس دارد هواپیما میفرستد، ورتالیات میفرستد تا اینکه این شهروندش را از مشکل نجات بدهد. من یادم هست چند سال پیش در جنگ بوسنیا یک گروه خود از سربازان امریکایی در احاطه سربها افتادند و حکومت امریکا چندین چرخبال ها را شبانه گروه های ویژه را فرستاد، معین کرد که در کجا قرار دارند، در کجا در محاصره هستند و اون شهروندای خود را از محاصره سربها نجات داد. حکومت روسیه متاسفانه امروز شهروند خود را در هواپیما برعکس بار میکند و میسپارد به دست جلادان تا اینکه در پدوالها اذیت شود و اگر حمایت مردمی نمی بود شاید که با مدت‌های طولانی حبس میشد. و امروز در نزد میلیون ها شهروند روسیه سوال با وجود آمده است. حالا من شماره دقیق شهروندان سابق تاجیکستان که امروز شهروندی روسیه را گرفتن نمیدونم. شاید صدها هزار تاجیک و تاجیکستانی شهروند روسیه شده است و دو شهروندی را هم حذف کردند. حالا در ذهن هر کدام اینا سوال با وجود میاد که من که شهروندی روسیه هستم چه ارزش دارم در نزد این کشور؟ پاسپورت روسی من چه قدر دارد؟ آیا یک روز تقدیر ایزد در من تکرار نمی شود؟ یک میلیسیونر، یک کارمند مقامات شهروندی من رو بیکار نمی کند؟ تقدیر من چی می شود؟ من مطمئنم، باور دارم که این سوال در ذهن صدها هزار انسان میچرخد، نه تنها در ذهن تاجیکانی که شهروندی روسیه را گرفتند. این سوال البته از طرف ازبک ها، از طرف آذربایجانی ها، ارمنی ها، گرجی ها و تمام کسانی که در این چند سال اخیر شهروندی روسیه را گرفتند البته میچرخد و سوال خیلی منطقی است و من برای همین در جمله های قبلی گفتم که برای روسیه یک دردی سری کلان شد. روسیه برای خودش یک دردی سر کرده بود ولی زود خلاص شد. این قضیه ربودن شرافالدین گدایف از مسکو بود که بعداً مجبور شد روسیه به خاطر آنکه در نزد دادگاه‌های بین‌المللی قرار نگیرد، مورد فشار سیاسی مقامات اروپایی قرار نگیرد، به رحمانوف فشار آورد تا اینکه رحمانوف با دو دستی ادب شرافالدین گدایف را در هواپیما بشناند و به فرانکفورت گسیل کند. و الان امروز روسیه دردسر دیگری خواهد داشت. مطمئن باشید دوستان عزیز، البته این روند آغاز شد و پرونده عزت امان و برای چی و چگونه از روسیه شهروند این کشور ربوده شد و آیا روند بیکار کردن شهروندی عزت امان قانونی بود یا غیر قانونی در دادگاه‌های اروپایی بحث و بررسی خواهد شد و نباید که هیچ یک کاروپسیونر، هیچ یک قانونشکن چی در روسیه باشد چی در تاجیکستان یا در کشور دیگر از دادگاه از بررسی در دادگاه دور بماند. اگر در داخل این کشورهای دیکتاتوری امکانی با دادگاه عادلانه کشیدن این کاروپسیونرها نیست، پس باید این کار در یک از دادگاه‌های
اروپایی یا جای دیگر انجام شود که ما از روزی که این پرونده آغاز شد دیگر این قضیه هم این پرونده هم در دست مسئولین هست و الکی کار در این زمینه هم الکی آغاز شد. اما دوستان گرامی، حالا برگردیم به خود تاجیکستان. من فکر میکنم که امام علی رحمان بسیار یک اشتباهی بزرگ کرد. اشتباهی که در قضیه شرافالدین گدایف کرده بود و خود را زود اصلاح کرد و از یک بحثی بسیار هم شدید در سطح بین المللی خودش را رهاند. الان امام علی رحمان بار دیگر در یک دام افتید. این دام را نمیدونم از بی‌عقلی و از ندانستن حقوق بین المللی خودش کرد به این دام افتاد یا مسئولین حکومت تاجیکستان او را در این دام افتاندند. هر تصمیمی که امام علی رحمان نسبت عزت امان بگیرد برایش باخت دارد. عزت امان را زندانی کند برایش باخت است. عزت امان را رها کند برایش باخت است. عزت امان را به روسیه برگرداند برایش باخت است. عزت امان را مثل کرامت شریف در داخل تاجیکستان نگه بدارد، آزاد کند و نگه بدارد برایش باخت است. و اکنون امام علی رحمان با هیئتش باید از این روز به بعد فکر کند. الکی فکر کرده ایستادند و این چند تغییراتی که در این دو سه روز شد و این چند چرخش نتیجه همون فکر کردن است و نتیجه آن است که اونها درک کردن که قضیه عزت امان قضیه محمد روزی اسکندروف نیست، قضیه مقصود ابراهیم نیست، قضیه دیگر کسانی نیست که از روسیه ربوده شدند یا در داخل تاجیکستان زندانی شدند و ملت تاجیک نتوانست مثل شرافالدین گدایف و یا مثل عزت امان آنها را برهاند. چون عزت امان مثل یک شعله آتش را میماند که در بیرون بود، در بیرون از تاجیکستان بود. رحمان با دو دست ادب این شعله آتش را آورد به داخل تاجیکستان. اگر عزت امان در داخل زندان بماند به شعله الکی به گلخن و به یک آتش بزرگ تبدیل می شود. اما اگر رها شود از زندان باز هم در حد همان شعله باقی خواهد ماند و رحمان نمیداند این شعله را چیکار کند. در دست چپش هم بگیرد میسوزد، در دست راستش هم. اما ما چند مشورت به امام علی رحمان خواهیم داد در اینجا. البته من مشاور امام علی رحمان نیستم و هیچ وقت هم نبودم. امام علی رحمان در سالهای 2000 مرا دعوت کرد برای مشاوری خودش شدند. اون زمان رحمت الله ظاهرف را هم دعوت کرده بود. رحمت الله ظاهرف پذیرفت، برای 4 ماه یا 5 ماه مشاور رحمان شد. بعد فهمید که برای رحمان اصلا مشاور در کار نیست، یک خدمتگار، یک چاپلوس و یک نفر لازم است که باید هر امر و سفارشی که میدهد اجرا کند و خیلی خوب رفتار کرد که بعد از مشاوری استعفا داد. ولی من از روز اول رد کردم. خدا رحمتش کند غیور سفرویچ رئیس دستگاه را خیلی هم ناراحت شد و تعجب هم کرد که چی خیلی می شود. من در حیات هم ندیدم که پرزیدنت یک نفر را به وظیفه تعیین کند، دعوت کند و اون هم وظیفه بلند دولتی مشاوری پرزیدنت و اون نفر رد میکند. ولی من خیلی آرام گفتم که من رد میکنم و دلیل هایم را هم گفتم. حالا بحث این نیست. اما اینجا من میخوام یک مشورت بدهم برای آن که هم خودش از این مصیبتی که خودش رو وارد کرد بیرون شود و هم ملت را در حالت نگذارد که دیگر خود ملت با اون خشم و غضب وارد کار شود. و الکی ملت شد، الکی ملت وارد کار شده است. اما در زندان باقی موندن عزت امان خود تقدیر رحمان را زودتر حل خواهد کرد و من این مشورت را به همین خاطر داده ایستادم که هر چی زودتر، حتی روز را نگاه نکرده ساعتها را باید فکر کنید و عزت امان باید در آزادی باشد. شما الکی اون بلندشوی حرارت مردم را دیده ایستادید. شاید فکر کردید که عزت امان را میدزدید، غیر قانونی، پنهانی. مردم یک روز، 2 روز، 3 روز سر و صدا میکنند و با همین تمام میشود. نه، مردم یک روز، 2 روز اول در یک حالت شاک بودند، کسی نمیدونست چیکار کند. اما خدا را شکر اونهایی که تجربه داشتن از روز اول وارد کار شده بودند. ما این تجربه را در قضیه
دزدیدن شما، دزدیدن شراف‌الدین گدایف داشته ملکه. از روز اول ستاد تشکیل کردیم و با تمام نیرو وارد کار شدیم. اروپایی ها را بسیج کردیم، رسانه ها را، خود روسیه را، و در نهایت مجبور شدید که شراف‌الدین گدایف را با دو دست ادب گسیل کنید. و امروزا دقیقا همون عمل هست، همون روند هست. اگرچه یک قسمت زیادی از کار در صحنه نیست و شاید بعضی از دوستان، بعضی از هموطنان عزیز سوال کنند که چرا چند روز است که بعضی ها خاموش بودن، پیمان گویا زیاد فعال نبود یا رهبر پیمان سخنرانی نکرد. من این رو هم بگویم، اگر این درخواستای پیاپی مردم نمی بود، شاید من یک دو روز دیگر هم صبر میکردم. چون من دوست دارم همیشه قاعده کاری من این است که اول بیشتر کار رو انجام بدهیم، بعد بیایم حرف بزنیم. اما دیدم که نه، مردم خیلی هم سوال کرده ایستادن و میخواهند که نظر خود را بگویم و بعضی راهکارهای را به مردم شرح بدهیم و بفهمانیم. حالا دیگر لازم دانستم که این صحبت را در این روز داشته باشم. و ملت دیگر به حرکت در آمد. حرارت این مبارزه ساعت به ساعت بالا رفته ایستاده است و این را هم بگویم که نابسته از آن که قضیه عزت امان چی می شود، دیگر این بیداری ملت بازگشت ندارد، رو به عقب نخواهد بود، برعکس رو به پیش خواهد رفت. زیرا دیگر مسئله تنها مسئله عزت امان نیست. اگر کسی فکر کند که مردم امروز تنها و تنها به خاطر عزت امان خسته است، غلط میکند. بله، عزت امان خیلی خدمت کرد و مردم دارن امروز قرض خود را انجام میدهند. اونایی که کمک عزت امان به او رسید، قرض شخصی خود را در برابر زحمت ها و خدمت های عزت امان انجام میدهد. اونایی که اصلا عزت امان را نمیشناخت و نمیشناسد و شاید یک دیرم هم، شاید که یک مشورتی هم از عزت امان نگرفته باشد و حتی کسانی هستند، این را هم تاکید میکنم، کسانی هستند که در سیاست، در راه مبارزه، در اندیشه ها با عزت امان موافق نبودند و نیستند. اونها هم حتی این روز آمدن قرض انسانی خود را انجام داده ایستادند. از روز اولی که برادر عزت امان بازداشت شد، دزدیده شد، وقتی که این مشورات را آغاز کردیم، کم نبودن از برادرانی که در همین اروپا آمدن خیلی جوانمردانه آشکار گفتن که ببینید دوستان، من شخصا با موقع‌گیری های عزت امان موافق نیستم و عزت امان هم خیلی حرفای نادرست و غلط درباره این آن زده است و کارهای هم اشتباهی هم کرده است. اما امروز روزی ننگ است. مسئله تنها در سر عزت امان نیست، مسئله در سر تک تک یک این مهاجر تاجیک می رود. وقتی که ما از عزت امان حمایت میکنیم، معنی آن را دارد که از مهاجر تاجیک در ولادیوستوک، در سنت پترزبورگ، در یکاترینبورگ، در قزان اوفا، در مسکو، حتی بیرون از روسیه، در اروپا، در ترکیه، در قزاقستان حمایت کرده ایستادیم. مسئله دیگر مربوط به ملت است. مسئله به هر یک شخص و هر یک انسان است، تنها به عزت امان نیست. آزادی عزت امان، پیروز شدن در قضیه عزت امان، این روند رو یک کمی میتیزاند. الکی تیزان، الکی شما احساس کردید که مردم پیروزی اول را صاحب شد. یک مسئله دیگر از دوستان عزیز اینجا نباید فراموش کرد. بعضی از برادران، خواهران در این صحبتی که خانم همسر برادر عزت امان کرد یا فرزندش کرد یا حتی شاید امروز و فردا خود عزت امان صحبتی هم کند، زیر تأثیر همین قرار میگیرند. بعضی خیلی ناراحت شدن که خانم عزت امان یک کمی تون نسبت مهاجرین گپ زد. دوستان عزیز، نباید فراموش کرد که خانم عزت امان، این کلین محترم، شخص عزیزش را از دست داده ایستاده است، احساساتی است، تحت تأثیر اون وضع قرار دارد. وقتی که به یادش میرسد اون زحمت‌های همسرش نسبت مهاجرین، او به خود اجازت میدهد که از مهاجرین درخواست کند، خواهش کند که بیایند در این روز مصیبت در پهلوی عزت امان باشند. بله، شاید یک کمی تند گفت، اما ما باید درک کنیم که این خواهر و این کلین عزیز در یک حالت روانی بسیار دشوار قرار داشت. امروز پسری
عزت امان کاملا موقع مخالف مادر رو گرفت. مادر میگه که بیاید کمک کنید در پهلوی عزت امان باشید، هر کسی هستید. پسر از دوشنبه میگه که در این مسئله صحبت نکنید، گپ نزنید، مسئله حقوقی است، مسئله سیاسی نیست. در داخل خود خانواده اختلاف نظر است. برای چی؟ برای آنکه مادر در بیرون است، درخواست کمک میکند، پسر گروگان است در داخل دوشنبه در دست مقامات. و اگر فردا خود عزت امان هم بیاد در نزد کامرا علیه من صحبت کند، علیه اپوزیسیون صحبت کند و دعوت کند که بس کنید این به اصطلاح اغواگری ها را کاری من کاری سیاسی نیست، کاری حقوقی هست و به زودی حل می شود، ما باید درک کنیم. دقیقا همون حالتی که شراف‌الدین داشت در دوشنبه، حتی مجبور شد که در اون یک اسپکتاکل آماده کرده مقامات تاجیکستان که به یک فیلم هندی شباهت داشت، مجبور بود در آن شرکت کند. علاج دیگر ندارد. و فردا اگر عزت امان هم صحبت کرد، این به ما چه ربط دارد؟ ما باید مسئولیت خود را انجام بدهیم، ما باید کار خود را انجام بدهیم. مگر عزت امان از ما خواهش کرده بود در اول مبارزه که شما بیاید با من کمک کنید؟ اصلا فرصت نداشت. ما از روی مسئولیت انسانی خودمون آمدیم دست به کار شدیم، هر یکی ما و شما. امروز اگر عزت امان هر خواهشی هم که کند، ما باید صحبت های عزت امان فرزند او را صحبت یک گروگان حساب کنیم. من دقیقا در یادم هست وقتی که نبیره من حمزه جان در همین حالت افتاد و ما میخواستیم مسئله را رسانه‌ای کنیم و سیاسی کنیم و به جهان پهن کنیم، خود خانواده کلینی ما، خود کلین هم از من خواهش میکردن، صحبت کردن، سخنرانی کردن در نزد کامرا، گفتن که اگر دلت به نبیرت میسوزد گپ نزن، قضیه را رسانه‌ای نکن، زیرا وضعیت ما حکومت کمک کرده ایستاده است. اما از راه‌های غیر رسمی با ما پیام میفرستادند که میترسیدن، میگفتن که اگر شما گپ زنید، اینها تهدید کردند که میکشیم، حمزه نابود میشود، خودتون زندانی میشید، خواهش میکنیم که صحبت نکنید. اما یک سیاستمدار، یک مسئول نباید به حرف یک گروگان گوش بدهد یا به حرف یک خانمی که تحت تاثیر حالت روانی است اون را اهمیت بدهد. باید که خونسردانه بشیند، تحلیل کند که در این شرایط چی باید کرد تا اینکه به نفع اون گروگان، به نفع اون زندانی یا به نفع اون طفلی که در داخل کشور است انجام می شود. حمزه جان آزاد شد بعد فشار مردم، بعد فشار جامعه جهانی، بالاخره آزاد شد، اگرچه کلین هم و خانوادهشان نمیخواستن ما این کار را کنیم. شراف‌الدین آزاد شد، اگرچه شراف‌الدین در حالت گروگان قرار داشت و انشاءالله که عزت امان هم آزاد خواهد شد، اگر که به شرطی که ما و شما همین راهی را که آغاز کردیم و خدا را شکر خیلی خوب پیش رفته ایستاده است، این را قوی تر کنیم، این را بیشتر کنیم و انشاءالله که به نتیجه خواهیم رسید. حالا دوستان در اینجا بعضا سوال میتیند، خیلی سوال ها فرستادن که اکنون ملت چیکار کند، مردم چیکار کند. و دوستان عزیز، من احساس کرده ایستادم که ملت تاجیک شاید که نیاز به یک هماهنگی، به یک انتظام بیشتر دارد تا اینکه به نتیجه برسد. اما شما دیگر نیاز به نصیحت ندارید، شما دیگر نیاز به فهماندن ندارید. شما خودتان همه چیز را دیده، درک کردید. شما همه چیز در پیش چشمتان گذشته ایستاده است. رحمانوف را شناختید، حکومتش را شناختید، وضعیت خودتان را در روسیه، در قزاقستان، در تمام دنیا شناختید، درک کردید. دیگر شما چی ضرورت به نصیحت و به فهماندن ما دارید؟ آن چیزی که شما نیاز دارید و ما نیاز داریم، این انتظامی بیشتر، هماهنگی بیشتر، در پهلوی یکدیگر بودن و از روی یک نقشه و از روی یک برنامه کار کردن. بله، این دیگر مسئولیت حزب و حرکت‌های سیاسی است، این مسئولیت رهبریت اپوزیسیون هست تا اینکه این هماهنگی و این انتظام را تشکیل کند و ملت را، مردم را در یک چارچوب معین برای رسیدن به اون هدف نهایی آماده کند که ما این آمادگی را داریم. و حالا پیش از قضیه عزت امان الکی این مشورت و هماهنگی و برنامه‌سازی آغاز شد. قضیه عزت امان این روند را یک کمی میتیزاند و زیرا الکی حرارت مردم و حرارت حادثه روز به روز بالا رفته ایستاده است و
ما هم مجبور هستیم که یک کمی با یک سرعت بیشتر این روند آماده شوی برای یک اقدام های جدی را در دوام معلوم نیست 6 ماه است 1 سال است. این وابسته است باز به رفتار حکومت و سیاست های حکومت که چقدر این روند تیزانیده می شود یا کمتر می شود. خب دوستان عزیز، همونطور که در مسئله در حاشیه صحبت های پسر عزتمان یا خانواده‌شان گفتن که از ما و شما درخواست کردن که قضیه را سیاسی نکنیم. خیلی از مهاجرین ما، خیلی از هموطنان ما یک جمله را خیلی زیاد تکرار میکنن، بخصوص در داخل کشور. میگوین که ما سیاستمدار نیستیم، ما اعضای یگان حزب سیاسی نیستیم، ما با سیاست کار نداریم، میخواهیم مسئله ها را در چارچوب قانون، در چارچوب حقوق حل کنیم. ما رسیه آمده فقط برای قوت لایموت، برای کار کردن و به فرزندان خود پول و مبلغ فرستادن. با سیاست کار نداریم، با سیاست مشغول نمیشویم. شما با ما هم کاردار نشوید و ما را هم در این بازی های سیاسی وارد نکنید. این جمله هست که ما خیلی زیاد میشنویم. البته سالهای قبلی بیشتر میشنیدیم، حالا کمتر شده است، ولی باز هم این تکرار میشود. هموطنان گرامی، در تاجیکستان امروزه یگان مسئله کامera çık. آغاز شدم. دوام که خب همکاران عزیز، اینجا یک مشکلی تکنیکی پیش آمد و چون همونطور که در اول صحبت گفتم که در سفر هستیم و این صحبت ما در یک حالت اضطراری انجام شده ایستاده است. بار دیگر معذرت میخواهیم و حالا دقیقا یادم نیست که در کجا صحبت ما قطع شد که آیا صحبت رو درباره این بحث حقوقی و سیاسی انجام دادیم یا نه. جمله های آخر رو بار دیگر تکرار میکنم و این است که در تاجیکستان امروزه هیچ مسئله دیگر بیرون از چارچوب سیاست حل نخواهد شد. من از همه هموطنان، از مهاجرین و کسانی هم که در داخل کشور هستند خواهش میکنم که از این به بعد دیگر این جمله رو که بیاید به سیاست کاردار نشویم و
از سیاست دور باشیم، روز به روز دیده ایستادیم که وضع ما بدتر شده ایستاده است. و یادمون نرود هموطنان گرامی، هر چقدر که شما از سیاست فرار میکنید، میگریزید، سیاست همون قدر به طرف شما حرکت میکنه. هر چقدر که شما از سیاست میگریزید، سیاست همون قدر میاد گریبان شما رو میگیرد. آیا بهتر نیست که شما خودتون بیایید سیاست رو مدیریت کنید؟ سیاست رو از دست کسانی که شما رو میدزدند، پاسپورت شما رو میدرونند، پول شما رو به غارت میبرند و خودتون رو باز میبرند زندانی میکنند، سیاست رو از دست اینها بگیرید، یا در دست خود یا در دست آدمان صالح بدید که آنها بتوانند سیاست کشور رو درست پیش ببرند. پس من حالا سوالی که با من دادند و میگن که چیکار کنیم، اولین خواهش من، اولین نصیحتی من، مشورتی من، حالا من هیچ گونه نمیخواهم که این رو همچون امر و سفارش یا راهکار بگم، چون این حق رو ندارم. همچون یک برادر شما خواهش میکنم بیاید دیگر از این به بعد هر کداممان سیاستمدار شویم، هر کداممان خودمون را جز این روند سیاسی بدانیم. بله، اگر تاجیکستان به یک مرحله بهتر رسید که در رأس قدرت، در بالای قدرت، در حاکمیت انسان‌های صالح، انسان‌های سیاستمدار واقعی آمدن، بعد یک قسم از ملت میتواند که به کارهای خود برگردد، به کارهای فرهنگی، اجتماعی، کشاورزی، ورزش، تعلیم و تربیت. اما در چنین شرایط ما حق نداریم که از سیاست دور باشیم. از سیاست دور بودن معنی را دارد که قدرت را، کشور را در قبضه یک گروه دزد و فسادکار و جنایتکار میسپارد و اینها کی که خواهند شما را میدزدند و باز از داخل کشور به جای آنکه برای شما جای کار مهیا کنند، شما را به خارج میفرستند تا اینکه در خارج کار کنید، مبلغ بفرستید و اینها در داخل اون معیشت روزگذرانی خود را داشته باشند. پس از این به بعد توصیه من این است که باید هر یک مهاجر، هر یک انسان، حتی کسانی هم که در داخل هستند، خود را در روند سیاسی شریک بدانند و آماده کنند خود را برای اینکه باید در آینده تقدیر ملت را، تقدیر کشور را هر یک شهروند به دستی خود بگیرد. توصیه دوم ما به برادرانی که میخواهند از ما سوال میکنند که چیکار کنیم در این شب و روز تا اینکه هم قضیه عزت امان انجام شود و هم دیگر تکرار نشود و هم ما هر چیز زودتر به یک پیروزی برسیم. دوستان گرامی، مسئله کمتر، مسئله دوم یا توصیه دوممون یک کمتر شرح میخواهد. قبل از آن که من این توصیه دوم را بکنم، خواهش میکنم یک کمی دقت کنید. من نظرم این است که هر کدام ما همچون شهروند، چه در داخل کشور هستیم چه در هجرت، در آن که رحمانوف به یک دیکتاتور تبدیل شد، امروز هر کی را بخواهد میدزدد، هر کی را بخواهد میکشد و هر کی را بخواهد از زندان آزاد میکند. حتی جنایتکاری که میلیون ها دلار را دزدید در جلسه حکومت فقط به خاطر آنکه شناس خانوادگیشان بود، من نمیدانم چگونه شناس، اون جوان را گفت که جوان هستی وگرنه جای تو کنج زندان هست. پرزیدنت چه حق دارد به جای سود یک نفر را آزاد میکند؟ اما او میتواند کرده. برای چی؟ برای آنکه ما اجازه دادیم. چگونه اجازه دادیم؟ بخصوص مهاجرین محترم خوب دقت کنید. من کسی را گناهکار کردنی نیستم، اما این نتیجه کم اهمیتی، بیسوادی و توجه نکردن ما و شما هست که با پول خودی ما و شما مهاجرین، عزت امان یک حامی مهاجرین از روسیه دزدیده شد. ما و شما به تاجیکستان پول میفرستیم برای پدر و مادرمان، برای خویش و تبارمان، علاج دیگر نداریم. زن و فرزند منتظر است، پدر و مادر منتظر است و ما هم به خارج آمدیم، منظورم اکثر مهاجرین تاجیک، تا اینکه کار کند و پول بفرستد. پول از طریق بانک های خانواده رحمانوف می رود. امروز یگانه بانکی که خانواده آن را صاحب نبود، بانک اسخط بود که من اخیراً شنیدم که باز رئیس اون را هم تغییر کرد دادند و یک نفر را از اطرافیان خود گذاشتند. یعنی دیگر در تاجیکستان یگان بانک نیست، یگان سیستم مالیوی نیست که دست خانواده در آن دخیل نباشد. ما و شما از طریق بانک های رحمانوف با پدر و مادر خود مبلغ میفرستیم، رحمانوف فایز خود را میگیرد، بغیر از آن که فایز میگیرد باز در
شما دلار یا روبل میفرستید سامانی میدید، از اون حساب درآمد میکنند، کمتر میدید. اون پولی که به دست پدر و مادر و فرزندان میرسد در بازار و در اقتصاد میچرخد. باز رحمانوف مالکیت خودش رو که از طریق مناپولیا و قاچاق وارد بازار میکند میفروشد به پدر و مادر و زن و فرزند مهاجرین، از اون حساب درآمد میکند. پول شخصیش، پول خانوادگیش، پول دزدیش روز به روز زیاد شده ایستاده است. بودجه کشور روز به روز کم شده ایستاده است و این پولی که شما میفرستید یک قسمش رو روان میکند به کروپسیونرهای روسیه، به میلیسیونرها، به کارمندان مقامات حفظ حقوق روسیه و آنها با پول شما را دست به زولانه میدزدند پنهانی، مثل که عزت امان و 10 نفر دیگر را کردن به تاجیکستان باز به نزد رحمانوف میفرستند. این سخیمه ای که عمل میکند، این سخیمه از پول مهاجرین میچرخد. مهاجرین تاجیک 51% مجموع محصولات داخلی کشور را تأمین میکنند. بیشتر از 3.5 میلیارد دلار مهاجرین تاجیک هر سال به تاجیکستان میفرستند. بعضی سالها تا 4 میلیارد هم رسیده بود. بودجه سالانه تاجیکستان همدیاران عزیز 2.6 میلیارد است، کمتر از پولی که شما میفرستید. شما هستید تامین کننده بودجه تاجیکستان، شما هستید تامین کننده کیسه رحمانوف که بعد این پول را میفرستد خود شما را میدزدند. من گفتنی نیستم که شما به پدر و مادر پول نفرستید، اصلا این امکان ندارد، هیچ کس حق ندارد این را بگوید، چون فرزندان شما و پدر و مادر شما گرسنه میمونند. اما بیاید از این روز به بعد فکر کنیم، اگر امکان دارد پول را طرزی بفرستید که از طریق بانک‌های رحمانوف نباشد. حالا از طریق اون حواله هست، دوستان هست، خویش و تبار هست، این را باید خودتون فکر کنید. برای چی؟ برای که هر دلاری که میفرستید معنی را دارد که شما 20 سنت در جیب رحمانوف گذاشتید و از این 20 سنت 5 سنتش برمیگردد به کروپسیونرهای روسیه برای آنکه دست و پنجه شما را ببندند به تاجیکستان روان کنند. 10 و شاید 100 جوان تاجیک را با بهانه داعش و با بهانه سلفی و حزب تحریر و دیگران این کروپسیونرها در روسیه با سفارش یا خواهش مقامات تاجیک سلاح میمونند، نارکوتیک میمونند، بعضی کتاب ها میمونند، حبس میکنند و در تلویزیون نمایش میدهند، برای گزارش های خودشان میفرستند به تاجیکستان. این همش از پول شما هست همدیاران عزیز. اگر امکان باشد، حالا نمیدونم، بعضی از دوستان پیشنهاد کرده ایستادن که از مهاجرین خواهش کنیم که چند ماه پول نفرستند، اما فکر نکنم که این برای همه امکان پذیر باشد. اگر پول میفرستند از طریق دیگر بفرستند. یک راهی بهترین دیگر است، شاید که اینم یک راهی حل است. وقتی که در روسیه کار نیست، کرونا ویروس است، روز به روز بدتر شده ایستاده است، چرا مردم باید به وطن برنگردند؟ همین پول را به دست خود نبرید به پدر و مادرتان. حالا همین پول در روسیه صرف شده ایستاده است، خرج شده ایستاده است بیهوده، یک قسمش رو شما به وطن میفرستید از طریق بانک‌های رحمانوف. چرا همین پول رو به دست خود نمیبرید به داخل تاجیکستان؟ تا کی مهاجرین ما در روسیه باید زحمت بکشند، کار کنند، پول کار کنند برای رحمانوف و با همین پول بعد خودشان دستا در زنجیر در یک حالتی در گروزه‌های اتسک عملیات به تاجیکستان برگردند؟ تا کی؟ بهتر نیست که خود شما برگردید به وطن، از رحمانوف طلب کنید که برای ما در داخل کشور جای کار آماده کن. از رحمان طلب کنید که ما در وطن زندگی کردن میخواهیم، در پیش زن و فرزند خودمان. نزدیک 2 میلیون مهاجر از 4.5 یا 5 میلیون شهروندی که از 18 ساله بالا هستند. 50% قوه کاری تاجیکان و اونم قوه از همه جوانتر، قوه سالم در خارج است. شما کدام ملت رو دارید؟ به من یک کشور رو در افریقا، در آسیا، در نمیدونم امریکای لاتین، در پسترین کشور، حتی در افغانستان و در سومالی که جنگ هست مثال بیارید که در مقایسه با اهالیش 50% اهالی آوازدهنده انتخاب کنندهش در خارج کشور باشد. یگانه تاجیکستان است. پس چرا این ملت طلب نکند از رحمانوف که برای من در داخل کشور
جای کار آماده کن. اگر میخواهید عزت امان آزاد شود هر چیز زودتر و اون برادرانی که در زندان هستند 5-6 سال شد اونا آزاد شوند، باید که از این روز به بعد ملت تاجیک شروع کند برای آماده شدن و بازگشت به وطن. بله شاید که چند ماه بیکار میمونید، چند ماه دشوار میشود، اما بالاخره شما تاثیر میرسونید در داخل کشور. حتی مهاجرانی که برمیگردند میتوانند قدرت رو بگیرند، حکومت رو عوض کنند، برای خودشون در داخل کشور جای کار پیدا کنند. کی گفته است که ما نمیتوانیم برای مهاجرین در داخل کشور جای کار پیدا کنیم؟ بله من میدانم که 100% نمیتوانیم، اما امکان دارد که 60-70% مهاجرین امروزه تاجیکستان در داخل کشور جای کار پیدا کنند. صدها میلیون دلار تاجیکستان به جای آنکه در زواد ساخته شود، فابریکه ساخته شود، در کجا خرج می شود؟ در رقص و بازی رحمانوف، در دادن پاره به کروپسیونر روسیه برای دزدیدن شما، در بانک های خارجی صورت حساب آفشاری که رحمانوف و خانواده رحمانوف در اونجا باز کردن و پول ها را پنهان میکنند. پول های راه دوشنبه خوجند به کجا می رود؟ کدام وزیر خانواده رحمانوف، داماد رحمانوف که این راه را خصوصی کرده است، به کدام شهروند تاجیک به پارلمان به کجا حسابات داد؟ چقدر پول کار کرد؟ پول را به کجا برد؟ پس چرا این را طلب نکنیم؟ مردم میگن که چیکار باید کرد؟ برگردید به وطن، پول را به دست خودتون برید. و این مشورت دومی من است. مشورت سیوم، راه حل سیوم، بایکوت تمامی شرکت ها، کارخانه های خانواده رحمانوف. ملت تاجیک باید در جایی که میتواند از یک تاجری، از یک زنی که در بازار نشسته است خرید و فروش میکنند از او بخرد، باید که از شرکت های خانواده رحمانوف خریداری نکنند. پیش از همه شرکت سامان ایر. امروز امکانیت ها فراوان است، حتی بلیط ها ارزانتر است. مهاجرین ما میتوانند پرواز کنند به تاشکند، به بیشکک، به آش، به بادکند، به جایهای دیگر، حتی به تاجیکر پرواز کنید. شما اگر تاجیکر هنوز هم پرواز دارد، به تاجیکر، به کلا، به قرغانتیپه، به دوشنبه پرواز کنید. مگر اینکه در یک حالتایی که مرگ و میر هست، جنازه هست، حالتهای بسیار اضطراری است که دیگر علاج نیست از سامانر استفاده کردن، دیگر از سامانر استفاده نکنید. از شرکت فراز، از گروهی شرکت های اویستا که همش متعلق به خانواده رحمان است، دیگر استفاده نکنید، بایکوت کنید. شما میدونید که بایکوت اقتصادی چقدر تاثیر دارد. وقتی که چند دعوت شد که مالهای فرانسوی بایکوت شود، بعد از اون چند صحبتی که پرزیدنت فرانسه ماکرون کرد، شما میدونید که چه تأثیر در اقتصادات فرانسه رسید و خود پرزیدنت فرانسه، سروزیر فرانسه، وزیر امور خارجه فرانسه مجبور شدن در الجزیره صحبت کنند، در ترکیه سفر کنند و بگن که شما ما را غلط فهمیدید، مالهای ما را، شرکت‌های ما را بایکوت نکنید. دنیای بیزنس همین است. امروز خانواده رحمانوف تمام اقتصاد تاجیکستان را مونوپول کرده است و میلیاردها درآمد گرفته ایستاده است از حساب شما مهاجرین، از حساب شما ملت تاجیک، و باز همین پول را علیه ما و شما استفاده میبرد. ما و شما را میکشد، ما و شما را گروگان میگیرد، میدزدد، میبرد، فرزندان ما و شما را زندانی میکند. من اخیراً چند روز پیش خبر به من از داخل کشور رسید که باز یک گروه کیلرهای دیگر را برای نابود کردن من و چند شخصیت های فعال اپوزیسیون در اروپا فرستادند. میلیون ها دلار را برای اوکراینسا دادند، البانسا دادند، به نمیدونم به کرد و به دیگرها دادند برای ترور کردن در اروپا، موفق نشدند. حالا باز پول خرج کرده ایستادند، باز کیلر میفرستند تا اینکه این زبان ها را خاموش کنند، این صحبت ها را خاموش کنند که انشاءالله هیچگاه تا روز پیروزی خاموش نخواهد شد. اگر عمر علی قواتش رو شهید کردن، گروه 24 خاموش شد. استاد نوری و استاد همتزاده شهید شدن، نهضت خاموش شد. اگر ما را شهید کردن یا محمد اقبال صدرالدین یا دیگران را، شما فکر میکنید که دیگر ملت خاموش است؟ عزت امان را دزدیدید بردید، مردم خاموش شد.
نه دیگه وقتی که ملت بیدار شد مطمئن باشید در جای من 10 نفر بهتر از من پیدا خواهد شد و قویتر از منم پیدا خواهد شد. اما ملت عزیز، مردم عزیز، ما باید دیگر آگاه باشیم که این حکومت با پول ما، با امکانات ما، با مهنت ما و شما دارد ما و شما رو استثمار و غارت میکند، میکشد، زندانی میکند. از این بابت دعوت من این است وقتی میگید که چی باید کرد، تحریم کامل تمام شرکت ها و مالکیت و دارایی خانواده رحمانوف. و توصیه سیوم وقتی که سخن درباره چی باید کرد می رود، همونطور که در اول گفتم که همه فعال باشند در سیاست، در مبارزه. وقتی آن رسیده است که دیگر همکاری خودتان را با حزب و حرکت های اپوزیسیونی با شکل درست، با شکل آشکار، البته نه کسانی که در داخل کشور هستند بلکه در بیرون هستند، به راه منید. فرق ندارد کدام حزب و حرکتی را انتخاب میکنید، پیمان ملی تاجیکستان، گروه 24، حزب های دیگر، خودتان حزب تشکیل کنید، خودتان گروه تشکیل کنید. اگر هیچ کدام از این حزب و حرکت ها به شما معقول نیست، خودتان فعال باشید، حزب و حرکت تشکیل کنید. مهم این که کار شما منظم باشد و این ما و شما را نزدیکتر میکند به پیروزی و به آن روزی که در نظر داریم. و همدیاران عزیز، اینجا میخواستم چند جمله با استفاده از این فرصت به زبان روسی هم بگم، چون خیلی از دوستان ما در روسیه کمک کردن به قضیه عزت امان و انشاءالله در آینده کمک خواهند کرد و این خوب نیست. و ما حدیث شریف داریم از پیامبر اکرم که فرمودند من لم یشکر الناس لن یشکر الله. هر کسی که بندگان خدا را، مردم را تشکر نگوید، میندار نباشد، انیق است که او هیچگاه پروردگار را شکرگزار نخواهد بود. از این رو من چند جمله به زبان روسی برای دوستان روس و این چند پیامی هم با آنها خواهم داشت که بعدا خواهش میکنم از مسئولین این قسمت را جدا کنند، شاید در یک جای به رسانه ها و шабаке های روسی هم бигзоранд. Пользуясь случаем, я хочу выразить мою благодарность и благодарность многих, возможно, миллионных таджиков, российским, русским друзьям, узбекским, азербайджанским, кавказским, украинским друзьям, а также западным друзьям, журналистам, политикам, блогерам, правозащитникам, которые в эти трудные моменты поддержали Иззат Амона, поддержали таджикских мигрантов, поддержали таджикский народ. И да, я понимаю, что и вам сложно, особенно сейчас в бывших советских государствах. Но в эти моменты вы поддержали нас. Я уверен, что таджикский народ, как очень благодарный народ, не оставит без ответа. Таджикский народ, особенно те, которые находились в России до сих пор, несмотря на все сложности, на все трудности, они трудили, они работали во благо России, во благо Таджикистана. Да, среди них есть те, которые нарушают законы, те, которые, не понимая ситуацию, иногда попадают в сложные ситуации. Среди них есть правонарушители, есть преступники, но это небольшое количество. В основной массе таджикский народ очень трудолюбивый, очень законопослушный. И понимая это, очень многие наши друзья из числа политиков, блогеров, журналистов, правозащитников, они начали поддержать не только Иззат Амона, они начали поднять вопрос, до каких пор таджикские мигранты будут находиться в рабском положении. Я думаю, что эти друзья не только защищают таджикский народ, Максим Шевченко, Надежда Кверкова, они защищают в том числе и русский народ, они защищают и Россию. Они защищают честь и достоинство русского народа, российской государственности. Потому что иногда складывается впечатление, что в России сейчас живут одни коррупционеры, одни бюрократы, которые продают направо и налево
не только гражданство, не только документы, но и собственных граждан. Но именно благодаря таких людей, как Максим Шевченко, таких людей, как правозащитники, как журналисты, которые поднимают свой голос, народы мира, в том числе и таджики, понимают, что в России есть не только коррупционеры, не только коррумпированные чиновники, милиционеры, но и есть достойные, порядочные люди. Есть русский народ, есть российское государство, на которого надеются очень многие, на которого хотят равняться очень многие другие государства и республики. К сожалению, в последнее время все реже и реже, но все-таки надежда все еще есть. Но почему-то, к большому сожалению, в последние годы Российская Федерация начинает выдавать не только преступников, а обычных граждан, законопослушных, порядочных, и особенно оппозиционеров, которых ждет в Таджикистане тюрьма и иногда смерть. Сколько таджикских политиков были похищены или были депортированы из России и потом оказались в тюрьме. Махмадрузи Искандаров, Максуд Ибрагимов, Домло Наимджон Самиев и десятки других. Эхсон Одинаев исчез в России. И Шобидин Бадалов недавно, месяц назад, исчез, и никто не знает, где он сейчас находится. И последний случай Шарафиддин Гадоев, который был похищен, а потом, позже освобожден из Душанбе. И буквально неделю назад Изат Амон. Я думаю, что таким образом Россия теряет друзей. Не только в правительствах, в официальных кругах, но и среди народа. Я когда встречался с покойным Примаковым Евгением Максимовичем, и я ему сказал, что у нас все-таки есть надежда, что Россия будет менять свою политику и не будет поддерживать коррупционеров, и не только коррупционеров, но и будет иногда смотреть в сторону народов, обычных граждан, мигрантов и тех людей, которые борются за свои права не только в России, но и в Таджикистане, в Узбекистане, в Туркменистане и в других государствах. Наша беседа с покойным Примаковым проходила в дни, когда в Киеве проходили митинги, так называемый Майдан. Я ему сказал, что я боюсь, что Россия потеряет скоро и Украину. Вы потеряли Грузию, вы потеряли Прибалтику, и вы потеряете не только Украину, и, возможно, других бывших советских республик. Только из-за того, что делаете ставку только на коррупционеров, на чиновников, на тех людей, которых вы можете очень легко шантажировать, потому что вы знаете их слабые точки, вы знаете, как давить на них, а вы тем самым потеряете народы. Потеряли Украину и, возможно, потеряете других. Примаков тогда мне сказал, что к этим идеям, к вашим взглядам должны прислушиваться в Кремле, и пообещал организовать встречи. Но ушел из жизни очень рано. Я не знаю, эти идеи он успел донести до нужных инстанций или нет, но сейчас я вынужден буду еще раз повторять эти мысли, эти идеи, что среди народов Центральной Азии и вообще, я думаю, что в бывших республик Советского Союза нет антироссийских настроений, да и не может быть. Если они появятся где-то, у кого-то, у какой-то партии, среди каких-то определенных групп, это может возникнуть только благодаря таким действиям российских чиновников, российских коррупционеров, которые продают своих граждан, выдают в руки таких же коррупционеров, диктаторов, обычных граждан, обычных оппозиционеров. Таким образом вы теряете не только своих граждан,
но и вы теряете поддержку со стороны народов этих государств. Я очень боюсь, что такая поддержка среди народов Центральной Азии становится все меньше и меньше. Но опять повторюсь, что в своей природе нет в Центральной Азии людей, которые были настроены против Российской Федерации, против русского народа. Поэтому я очень прошу, призываю в дальнейшем не допустить таких правонарушений, не допустить того, чтобы таджики, узбеки и другие граждане, или другие мигранты, которые работают в России в рамках законов, они таким образом были похищены и оказались в руках диктаторов, в руках тиранов и теряли не только здоровье, но и свою жизнь. Но тем не менее, я еще раз благодарю российских правозащитников, журналистов, политиков и всех, кто в эти трудные моменты поддержали Иззат ОМОНа и поддержали таджикских мигрантов. خب دوستان گرامی دیگر فکر میکنم که در اینجا ما رسیدیم به قسمت سوال و جواب ها. با اجازت شما من میگذارم به سوال هایی که تا این لحظه فرستاده شدند و اگر در رفت این صحبت با سوال های آمد دوستان در اینجا هستند به ما کمک خواهند کرد که به سوال های شما جواب بگیریم. یکی از کاربران شبکه پرسیده سوال کرده است. السلام علیکم و رحمت الله. توصیه شما به مردم واروخ توصیه میدادید حکومت تاجیکستان نسبت تحقیرات رئیس امنیت قرقیزستان پاسخی نگفت و ما یک گروه جوانان خیلی نگرانیم، میترسیم از اون روزی که واروخ را به قرقیزها میدهند ولی هم حکومت و هم جامعه خاموش است. التماس پیام در این برآمدتان یا مخصوص به مردم واروخ داشته باشید. دوستی عزیز، من چندین پیام‌های خود را به مردم واروخ، به مردم اسفره و به همه مردم تاجیک داده بودم و شاید صحبتایی که الان خواهم کرد یک قسمش باز تکراری خواهد بود. من قبلا هم به حکومت تاجیکستان گفته بودم که مردم واروخ و چارکوه را از خدمت ارتش آزاد کنید، برای اینکه آنها الکی مرد و زن در خدمت ارتش هستند، در حفظ سرحدهای تاجیکستان هستند. این یک پیام من است، این توصیه من به حکومت است و از شما مردم واروخ خواهش میکنم که در مسئله دفاع از سرزمین ما تاجیکان، واروخ یک پاره از سرزمین همه ما تاجیکان است، فعالتر باشد و نه تنها در مقابله با غاصبانی که از طرف کشور همسایه می آیند، بلکه در طلب کردن حق خود از حکومت تاجیکستان. مطمئن باشد اگر این فشارها نمی بود، این صحبت‌های ما و شما درباره واروخ نمی بود و این نزدیک شوی مردم واروخ با اپوزیسیون نمی بود که الکی احساس شده ایستاده است و این پیام هایی که از مردم واروخ می آید، حکومت تاجیکستان الکی واروخ را به یک زمین بیابان، به یک چوله دیگر عوض کرده بود و این پیشنهاد از طرف قرقیزستان صدا داد. نه تنها پیشنهاد بعد از تحقیر صدا داد. حکومت تاجیکستان یتیموف که مسئولیت گفت و شنید با قرقیزها را به دوش دارد، 50% جسارت و جرأت و شجاعت رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرقیزستان را ندارد. من فهمیدش از یادم رفت ولی مصاحبه رئیس کمیته امنیت ملی قرقیزستان را گوش کردم. خیلی با صراحت در نزد رسانه ها در نشست مطبوعاتی آمد تمام مسئله ها را به ملت قرقیز گزارش داد، طلبش را از تاجیکستان کرد، التیماتومش را ماند، دعوایش را کرد و اون حرفی تحقیرآمیزش را هم زد. جواب یتیموف، اکادمیک یتیموف چی بود؟ نه جواب علمی داده میتواند، نه جواب امنیتی داده میتواند، نه جسارت را دارد و حتی بعضیشون میگن که باید که این سری گفت و شنید پنهان ماند. چرا برای قرقیز پنهان نمیمانده است و برای تاجیک پنهان ماند؟ مثل که گفت و شنید با خطای پنهان ماند، بعد در پارلمان آمده گفته که ما بیشتر از 1% خاک تاجیکستان را دادیم، همین گونه پنهان ماند. نه، مردم واروخ باید که در صف پیش این طلب ها باشند، طلب کنند. من باور دارم
برادران و خواهران عزیز واروخی، باور دارم شما قطعی تر باشد رحمانوف خودش به نزد شما می آید. من در این شک ندارم. حالا سفری که شنیدم به ولایت سوخ دارد، حتما برنامه سفر به واروخ رو خواهد داشت، اگر به شرطی که ما و شما فعالتر باشیم. مردم خراسان فعال بود، میتینگ کرد. رحمانوف درست که ترسان جوانان را، اما برای مردم خراسان رفت یک دهه ساخت، خانه ساخت. ما در تجربه دیدیم تا وقتی که ما و شما از حق خود طلب نکنیم، رحمانوف اصلا یک قدم نخواهد گذاشت. وقتی که گفت که کرونا ویروس نیست، این تهمت است، دروغ است، اپوزیسیا تهمت میکند، وقتی فشار زیاد شد خودش اعتراف کرد و حتی مجبور شد که نزد مردم براید. بنابر همین خواهش توصیه ما این است که برادران و خواهران واروخی همکاری خود را با مبارزین بیشتر کنید، طلبهای خود را از حکومت بیشتر کنید، قوی‌تر کنید و باید بدانید که شما در صف اولی مرزبانان وطن هستید، زن و مردتان. و انشاءالله که مردم مبارز هم که در خارج هستند شما را فراموش نخواهند کرد، تنها نخواهند گذاشت و دیده استودید که دیگر اگر هر روز هم نباشد، یک روز پس درباره واروخ برادران و خواهران ما و شما برآمد کرده ایستادند، برنامه کرده ایستادند، صحبت کرده ایستادند و اگر لازم شود انشاءالله من خودم هم در قضیه واروخ، در قضیه چارکو و بحث مرز یک صحبت علیحده خواهم کرد. خب یک سوال دیگر آمده است. السلام علیکم، این صحبت رو انتظار بودیم. این قضیه را رهبری میکردند خوب میشد، خصوصا من تیارم برای دفاع حق، ولی حیرانیم چیکار کنیم. برادران عزیز، من الکی به شما گفتم که از روز اولی که عزت را دزدیدن این قضیه به صاحب نیست، کار رفته ایستاده است تا دادگاه های بین المللی رفت. این برآمدهایی که برادران بلاگرها یک جایه دست جمعانه با یک شکلی درست کرده ایستادن، شما فکر میکنید که این بدون هماهنگی و بدون کار هست؟ نه دوستان عزیز، اما شرط نیست که همه حرفا در رسانه ها گفته شود. اما امروز وقتی که لازم شد الکی گفته ایستاده و مطمئن باشید که مردم به راهبر نخواهد ماند، مردم به هماهنگی نخواهد ماند و اگر این جسارت و این همکاری ما و شما ادامه پیدا کند، رفتن بگیرد، خودش الکی اون شکل میگیرد و شکل گرفته ایستاده است. حالا اگر ما در اینجا بیام اعلان کنم که بله رهبری را به دوش میگیرم یا ما رهبری را به دوش میگیریم، من فکر میکنم که این یک مقدار شاید که از طرف خود مردم گفتش بها داده شود که این سوء استفاده از فرصت است و از وضعیت است. نه، ما و شما باید که همکاری را، هماهنگی را بیشتر کنیم. مطمئن باشد هموطنان عزیز، روند به صاحب نیست، روند تحت نظارت است، تحت کنترل است و همه برادران و خواهران در بیرون مثل یک کمانده، نابسته از اون که از کدام حزب و گروه هستند، مثل یک کمانده فعالیت کرده ایستادند و انشاءالله همین روند اگر خلالدار نشود، ادامه پیدا کند، ما به نتیجه بهتر خواهیم رسید. شما مطمئن باشید، شما از همین لحظه حساب کنید که دیگر این روند رهبریت دارد، هماهنگی هست و فقط وظیفه ما و شما این است که انتظام و همکاری را بهتر و خوبتر کنیم. نشود که مثل یک نفر شاید نمیدونم اون ساخته بود یا که صمیمانه میگفت، آمد روز 21 مارس را اعلان کرد که بعد مجبور شدیم که بیایم بگیم که این یک پرووکاسیون بیش نیست و امروز نشان داد که تصمیم ما درست بوده است. یعنی من گفتم که روزش فرا میرسد که مردم خودش بیدار می شود و دست به کار می شود. مردم خودش از ما طلب می کند که کی به میدان می بریم. الکی نتیجه داده ایستاده است، الکی این روز نزدیک شده ایستاده است. مطمئن باشید باز این حکومت جنایت ها و ابلهی های بیشتری خواهد کرد در آینده هم که این روند مبارزه ما و شما رو باز بیشتر می تیزاند. خب یک سوال آمده است. سلام برادر کبیری، مهاجرین و در مجموع مردم تاجیک چیکار باید کرد تا از روسیه تاجیک استرداد نشود و به هر بهانه پوچ و بی‌معنی؟ بسیار سوال خوب دادید برادر عزیز. من قسما به این سوال شما جواب دادم در صحبتم و حالا چند نکته دیگر رو تکرارا میگم. ببینید برادران عزیز، همون نام موضوع من چی بود؟
وقتی آن رسیده است که مردم امروز از قامتش را راست کنند. ما هنوز قامت خود را راست نکرده ایم. رحمانوف ملت رو به زانو شنانده بود. ملت امروز فقط زانویش را یک کمتر راست کرد، ولی هنوز ما قامت خود را راست نکردیم. زانو را یک کمتر راست کردیم، الکی وضعیت عزت امان تغییر کرد. قامت ما را که راست کردیم، همه آن کسانی که در پشت ما و شما سوار شدند، چه در داخل تاجیکستان چه در روسیه که سوال دادید که چیکار کنیم که دیگر از روسیه دیپورت نشوند، شما قامتتان را راست کنید. هیچ کس در پشت شما سوار شده نمیتواند. هر کسی که در پشت شما سوار است خودش میافتد. اما امروز قامت ما و شما خم است و هر کسی هم که میخواهد میاد سوار میشود. از رحمانوف شروع کرده، والا رحمانوف که بالاترین است، تا وزیرهای قدرتی، تا پالکوونیکو، تا کگبشنیکو، پروکورور و سود و میلیسیونر و حتی رئیسان جماعت ها در داخل تاجیکستان امروز برای دادن یک سند، یک حجت بالای پشت مردم سوار شدند. برای چی؟ برای که ما پشت ما رو خم کردیم. در این پشت خمی ما میلیسیونر روسیه هم سوار شده است، کارمند فمیس هم سوار هست، مقامات سعودی هم، کارفرمایای بازارها هم سوار شدند. مهاجری تاجیک ماها سالها کار میکنند، معاش خوب نمیگیرد. وقتی آن رسیده است که دیگر قامت رو راست کنیم، اینا خودشان میافتند. قامت رو چگونه راست میکنیم؟ با عمل کردن، با صدایت را بلند کردن که من تاجیکم، من تاجیکستانیم، من انسانم، بالاخره میخواهم مثل دیگر ملت ها و دیگر کشورها زندگی کنم. شما از روزی که همین حرف را زدن را آغاز کنید، با صدای بلند، با قامت بلند در روسیه، در تاجیکستان، از روز دیگرش هم میلیسیونر روس ما و شما را احترام میکند، هم اون کروپسیونرها و جلادان و خونخوارهایی که در داخل تاجیکستان هستند. اگر بله روزهای اول فشار میارن، لط و کوب میکنن، حتی احتمال دارن که چند نفر رو زندانی کنن و حتی به شهادت برسونن. ما به اینم هر روز در روسیه، در داخل تاجیکستان ده ها صدها نفر رو از دست داده ایستادیم، یا با خنوب نظری حکومت یا با مرگ و میره که در نتیجه این زدن و کفتن و در این حادثه‌ای که در روسیه میشود. ولی شهادت در مبارزه، در راه، این هم فخر است، هم بالاخره مردن حق است. مردن امروز یا فردا هممون میمیریم، اما سربلندانه مردن، به شهادت رسیدن و شهادتی که بعد از آن ملت تو، زنی تو، فرزند تو، پدر و مادر تو زندگی صاحب کرامت خواهد داشت. با همین خواری هم مرده ایستادیم، در زندان ها پوسیده ایستادیم. پس وقتی آن رسیده است که قامت را راست بگیریم و بگوییم که رحمانوف از پشت گردن من پایین فرا، یتیموف از گردن من پایت را بگیر، رحیمزاده از گلوی من پایت را بردار. اگر در داخل تاجیکستان ما این حرف را زده توانستیم، برادری عزیز، نامت را نمیدانم چی است، هر کی باشی، میلیسیونر روس حتما تو را احترام خواهد کرد. برای چی میلیسیونر روس، کارمند روسیه، چچن را احترام میکند، آذربایجانی را احترام میکند، گرجی را احترام میکند، ازبک را، حتی قرقیز را احترام میکند؟ برای چی نسبت تاجیک این را روا میبیند؟ برای آنکه ما و شما در داخل تاجیکستان از طرف رحمانوف ظلم میشویم، از طرف یتیموف و رمضان رحیمزاده ظلم میشویم. در آنجا خاموش هستیم. در آنجا که خاموش هستیم، در اینجا صدای ما را کسی نمیشنود. بنابراین همین حالا توصیه‌ای که پیشتر گفتم که برادری عزیز، باید وقتی آن رسیده است که برگردیم. چرا ما را باید دیپورت کنن؟ ما خودمان باید خودمان را دیپورت کنیم. یعنی هر مهاجر خودش را دیپورت کند به وطنش، برود به داخل کشورش، منتظر نشود که شما را دیپورت کنن. بلیت بگیرید، همون پولی که جمع کردید با پدر و مادرتون برید، از رحمانوف در داخل کشور طلب کنید که برای من در همین جای کار پیدا کن. بعد ببینید که رحمانوف چی کار میکند. اگر رحمانوف اون کارخانه هایی که در یک سال 2 مرتبه لنته میبرند، یک بار سروزیر، یک بار خودش نه،
بعد رحمانوف مجبور می شود که کارخانه واقعی سازد، زواد سازد، کارخانه سازد، راه دوشنبه خوجند را بپول کند، منوپولیای فروش گاز و بنزین و مواد خوراکا را از بین بردارد، بیزنسمن ها را، تاجرها را اجازه دهد که همه مال وارد کنند. در تاجیکستان جای کار پیدا می شود، تجارت رونق می کند، مردم نفس آزاد می کشند. شما هم نیاز دیگر به کار در روسیه نخواهید داشت. بنابراین توصیه من برادر عزیز این است که باید از خودمان شروع کنیم. خب یک کس پیشنهاد کرده است، یک انتقاد دارم که حداقل در یک ماه 2 درس سیاسی مانید، موضوعهای مهم رو با ما فهمونید. برادر عزیز، من فکر میکنم دیگه ملت تاجیک نیاز به درس سیاسی ندارد. همون رحمانوف درس داده است بس است. ما دیگر نیاز به عمل داریم. تا کی درس سیاسی میخونیم؟ همین حیات به ما مگر درس سیاسی نداده است. عزت رو میبرن، محکم میکنن، میدوزدن، همین درس سیاسی است. من اگر 5 سال به شما درس آموزم برابر آن است که حکومت رحمانوف عزت اما رو دزدید برد. خب دیگر چی درس سیاسی به شما گذاریم؟ بله، اگر شما میخواهید که ما راهنمایی کنیم که چگونه مبارزه را باید درست به راه ماند که زودتر به پیروزی برسیم، بله این حرف درست است. انشالله این توصیه شما گرفته شد و ما هم تلاش میکنیم که دیگر این صحبت های آنلاینی و صحبت های ثبت شده را در آینده بیشتر کنیم. اما مطمئن باشید همون حرفایی که محمد اقبال میزند، همون حرفایی که شوکت محمد میزند، همون حرفایی را که برادران گروه 24 میزنند، همون حرفایی را که دیگر هزارها نوار از مردم و از ملت آماده ایستاده است، همون حرفایی را که عزت امان تا حبس شدنش زده بود، همینا همش درس سیاسی است. اگر همینا را گوش کرده باشیم، درک کرده باشیم که ما در کجای کار قرار داریم، انشاءالله برداشتن قدم های بعدی برای ما و شما آسانتر خواهد بود. خب دوستان گرامی، من در اینجا صحبتم رو به انجام میرسونم. این اولین صحبت آنلاینی من در یوتیوب بود. دیدید که مشکلات زیادی تکنیکی داشت، در سفرم بودیم. انشاءالله که با لطف و کرم خود ما را و این تیم همکارانی ما را خواهد بخشید و تا صحبت های بعدی یکایک شما را به پروردگار عظیم شان میسپاریم. در پناه او باشید. السلام علیکم.